زیرا که سلام احترام است. سلام و درود به پایان با مردم شریف فیض‌آباد، مردمی که فیض و برکت دسترخوانی پرناز و نعمت دارد، مردان بزرگ دارد. تمامی مهمانایی که از گوشه و کنارهای کشور تشریف آوردن، نور دیده تاج سر. رحمت به سروری همین ناحیه، سیاستی ورزش پرورانه، معارف پرورانه درهای کشاد رهبری دولت محترم جناب امامعلی رحمان را سرمشق کار و فعالیت کاری خود کرده. همه ساختارهای قدرتی که در ناحیه فیض‌آباد مسئولند، این سیاست را دستگیری میکنند، کار و فعالیت میکنند. هزار رحمت. من 12 سال سرمربی گشتینگ ملی کار کردم. در دوام سرمربیگی گشتین ملی بودن من گشتین در شویتزار نامنویس شد و گشتین جهانی شد. همین مسابقه‌ای که امروز در ناحیه فیض‌آباد برگزار میگردانیم، من همین شاگردای من همین داورا قطیمان بودن در وقتش. هزارها چاره‌بینا را در ناحیه‌های رسپوبلیکا، در پاسیولکا، در همه جا گذراندگیم و امروز بسیار احسن میگیم، خصوصا برای رئیس ناحیه فیض‌آباد که همین جشن را، همین عید، این اصلا نوروز است، عیدی که از همه مهنت‌های دنیا است و هر سال با لباس نو مهمان ما مردم صاحبی نوروز می شود. عجم را جمع نوروزی عجم کرد، چه انجم انجمن در تخت جمع کرد. عجم جمع، عجم جمع، عجم جمع به دوری نوروزی عجم دولت. انا مقصد من همین است که نوروز یک عید است که یگان کس پیدا شوین اینا در دنیا نمیدونه، نه عالم، نه متفکر، نه اکادمیک، یگان کس نمیدونه. فقط خلوص براری کردم من در دوامی در سرمربیگیم که نوروز آینه است در مسیر تاریخ. انسانی به عقل، آدمی به عقل، راهبری به عقل خودش را اصلاح میکند و در جنبش گفتنی هستم که نوروز عید تخم محبت کش کردن است، انسان عادل بودن است، رحم و شفقت به دیگران داشتن است. بعد او انسان می شود آدمی کامل. خصوصا جوانا، من درباره شما دو دهه گپ میزنم. وقتی که ما پهلوانی میکردیم، یک کلبچی، یا موزه کرزوی بود، 4 کوده کودکانه بود. امروز رحمت به سروری دولت، مردی پره و زیب جهان، هر مرد شعری عدل برد، شعری خدا و رستمی داستان نمی شود. دنیا پر ممالک است و شاه است و رهبر است، هر یک جناب امامعلی رحمان نمی شود. برای رهبری دولت یک قرصگاه همه بچه ها. خداوند همین نعمتی بی‌بها را بالای سری تاجیکا آورده است. این مردی بزرگ را، این مردی تاریخی را، هر یک سخنی او را، هر یک رفتار و کرداری او را، هر یک فردی تاجیک در جایی که نباشد باید سرمشق و فعالیت کاری هر روزه خود داده باشد که چنانه که راهبر ناحیه فیض‌آباد، راهبر در این سن سال، هزار رحمت. این ببینید شرایط، ببینید سختی چمپیونات جهان که تشکیل کردن با بسیار می‌ندار. راهبری دولت میگه که ما با جوانان خود افتخار میکنیم که چون آنها امروز با ننگ و ناموس ملی، تشبهای شایسته و احساسی بلندی وطن داری بر رشد تاجیکستان عزیز حصه ارجمند میگذارند. برای همین